سلام دوستان، خوش اومدین به یه قسمت دیگه از داستان کوتاه با من. بچه‌ها، داستان‌های کوتاهمون یک کمی روندشون تغییر میکنه. تو مرحله اول ابتدا کلمات جدید و سخت رو بهتون معرفی میکنم با مثال و بعد تو مرحله دوم داستان رو با سرعت کم میخونم و تو مرحله سوم داستان رو با سرعت بالاتر براتون میخونم. مثل همیشه فایل PDF تو کانال تلگرامه و انتهای ویدیو هم چند تا سوال درک مطلبی از داستان داریم. داستان امروزمون یکی از زیباترین و معروفترین داستان‌های کوتاه جهان هستش. به عنوان من با خدا غذا خوردم. خب بریم اول کلمه ها و عبارات جدیدی که توی داستان باهاشون روبرو میشیم رو ببینیم. پسرک، پسرک. پسوند اک وقتی انتهای اسمی میاد اون اسم رو کوچیک میکنه که بهش میگیم پسوند کوچک کننده. پس اینجا میگه پسرک یعنی یه پسر کوچیک. دخترک یه دختر کوچیک. امروز همه گلهای پسرک گلفروش رو خریدم. امروز همه گلهای پسرک گلفروش رو خریدم. ملاقات کردن، ملاقات کردن به معنی دیدن، کسی رو دیدن. این کلمه کمی رسمی هستش و توی گفتگوهای عامیانه بین دوستان به کار نمیبریم. مثلا من هیچ وقت نمیگم که امروز میخوام دوستم رو ملاقات کنم. این خیلی رسمیه. میگم امروز میخوام دوستم رو ببینم. چون این داستان ما در مورد ملاقات کردن با خدا هست و خدا خیلی بزرگه و عظمت داره، برای همین فعل ملاقات کردن رو براش به کار برده. مثال: پسرک میخواست با خدا ملاقات کند. راه دور و دراز، راه دور و دراز به معنی راه طولانی، راه بسیار زیاد. مثال: این مسافر از راه دور و درازی اومده. این مسافر از راه دور و درازی اومده. پیمودن، پیمودن به معنی طی کردن، عبور کردن، رفتن. این کلمه هم کلمه رسمی هست و معمولا توی داستان‌ها و کتاب‌ها میخونیمش. برای رسیدن به خدا باید راه طولانی را بپیماید. برای رسیدن به خدا باید راه طولانی را بپیماید. چمدان، چمدان که تو فارسی گفتاری میگیم چمدون، چمدون. یک کیف خیلی بزرگ که توی اون میتونیم لباسها و وسایل شخصیمون رو بذاریم. دانه دادن، دانه دادن که توی فارسی گفتاری میگیم دونه، دونه دادن. معمولاً به پرنده ها دونه میدیم. وقتی که دونه براشون میریزیم تا بیان بخورن، به این عمل میگیم دونه دادن یا دانه دادن. پدر من هر روز به کبوترها دونه میده. پدر من هر روز به کبوترها دونه میده. گرسنه، گرسنه که تو فارسی گفتاری عموماً میگیم گشنه، گشنه. این کلمه صفت هست
و وقتی شما به مدت طولانی غذایی نخوری گرسنه میشی، گشنه میشی. امروز از صبح چیزی نخوردم، خیلی گرسنمه. یا امروز از صبح چیزی نخوردم، خیلی گشنمه. گرسنگی، گرسنگی. حالا گرسنگی اسم هست. پسوند گی عموماً یه پسوند اسم ساز هستش. گرسنه صفت بود، گرسنگی اسم هست. حالا توی جمله چجوری به کار میبریم؟ با اینکه همین الان غذا خوردم بازم احساس گرسنگی میکنم. با اینکه همین الان غذا خوردم بازم احساس گرسنگی میکنم. تو فارسی گفتاری هم میتونیم بگیم گشنگی، گشنگی. گشنه صفت بود، پسوند گی گشنگی اسم. کودک، کودک به معنی بچه، اما کودک کلمه رسمی تری هست و معمولاً توی ادبیات و کتاب ها به کار میره. در آغوش انداختن، در آغوش انداختن. آغوش یک کلمه رسمی و ادبی هست که تو فارسی گفتاری عموماً از کلمه بغل استفاده میکنیم و معمولاً میگیم تو بغل انداختن، در آغوش انداختن، تو بغل انداختن. یه مثال بزنیم. او از شدت خوشحالی خودش رو در آغوش من انداخت. او از شدت خوشحالی خودش رو در آغوش من انداخت. حالا اگه همین جمله رو بخوام به فارسی گفتاری بگم، اون از شدت خوشحالی خودش رو تو بغلم انداخت. اون از شدت خوشحالی خودشو تو بغلم انداخت. هدیه دادن، هدیه دادن یا کادو دادن، کادو دادن. مادرم برای تولدم یه لباس قشنگ هدیه داد. مادرم برای تولدم یه لباس قشنگ هدیه داد. حالا که کلمه ها و عباراتی که احتمالاً جدید بوده یا کمی سخت بوده رو معنی کردیم، میریم سراغ مرحله دوم، خوندن داستان با سرعت کم. من با خدا غذا خوردم. پسرکی بود که میخواست خدا را ملاقات کند. او میدانست تا رسیدن به خدا باید راه دور و درازی بپیماید. به همین دلیل چمدانی برداشت و درون آن را پر از ساندویچ و نوشابه کرد و بی آنکه به کسی چیزی بگوید سفر را شروع کرد. چند کوچه آن طرفتر به یک پارک رسید. پیرمردی را دید که در حال دانه دادن به پرندگان بود. پیش او رفت و روی نیمکت نشست. پیرمرد گرسنه به نظر می رسید. پسرک هم احساس گرسنگی می کرد. پس چمدانش را باز کرد و یک ساندویچ و یک نوشابه به پیرمرد تعارف کرد. پیرمرد غذا را گرفت و لبخندی به کودک زد. پسرک شاد شد و با هم شروع به خوردن کردند. آنها تمام بعد از ظهر را به پرندگان غذا دادند و
شادی کردند بی آنکه کلمه ای با هم حرف بزنند. وقتی هوا تاریک شد پسرک فهمید که باید به خانه بازگردد. چند قدمی دور نشده بود که برگشت و خود را در آغوش پیرمرد انداخت. پیرمرد با محبت او را بوسید و لبخندی به او هدیه داد. وقتی پسرک به خانه برگشت مادرش با نگرانی از او پرسید تا این وقت شب کجا بودی؟ پسرک در حالی که خیلی خوشحال به نظر می رسید جواب داد پیش خدا. پیرمرد هم به خانه اش رفت. همسر پیرش با تعجب پرسید چرا اینقدر خوشحالی؟ پیرمرد جواب داد امروز بهترین روز عمرم بود. من امروز در پارک با خدا غذا خوردم. خب حالا بریم مرحله سوم، خوندن داستان با سرعت بالاتر. پسرکی بود که میخواست خدا را ملاقات کند. او میدانست تا رسیدن به خدا باید راه دور و درازی بپیماید. به همین دلیل چمدانی برداشت و درون آن را پر از ساندویچ و نوشابه کرد و بی آنکه به کسی چیزی بگوید سفر را شروع کرد. چند کوچه آن طرفتر به یک پارک رسید. پیرمردی را دید که در حال دانه دادن به پرندگان بود. پیش او رفت و روی نیمکت نشست. پیرمرد گرسنه به نظر می رسید. پسرک هم احساس گرسنگی می کرد. پس چمدانش را باز کرد و یک ساندویچ و یک نوشابه به پیرمرد تعارف کرد. پیرمرد غذا را گرفت و لبخندی به کودک زد. پسرک شاد شد و با هم شروع به خوردن کردند. آنها تمام بعد از ظهر را به پرندگان غذا دادند و شادی کردند بی آنکه کلمه‌ای با هم حرف بزنند. وقتی هوا تاریک شد پسرک فهمید که باید به خانه بازگردد. چند قدمی دور نشده بود که برگشت و خودش را در آغوش پیرمرد انداخت. پیرمرد با محبت او را بوسید و لبخندی به او هدیه داد. وقتی پسرک به خانه برگشت مادرش با نگرانی از او پرسید تا این وقت شب کجا بودی؟ پسرک در حالی که خیلی خوشحال به نظر می رسید جواب داد پیش خدا. پیرمرد هم به خانه اش رفت. همسر پیرش با تعجب پرسید چرا اینقدر خوشحالی؟ پیرمرد جواب داد امروز بهترین روز عمرم بود. من امروز در پارک با خدا غذا خوردم. خب بچه ها اینم از داستان کوتاه امروز. من این داستان رو خیلی دوست دارم. نظر شما چیه و شما چی فکر میکنید؟ حتما تو کامنت ها برام بنویسید. یادتون نره که به سوالات انتهای ویدیو هم جواب بدین. اسم من عسله. مرسی که ویدیومو دیدین. دوستتون دارم. خداحافظ.